امشب در 24 افزایش آمادگی‌های نظامی در ایران و اسرائیل. برنامه اسرائیل برای افزایش توان رهگیری موشک‌های ایران با کمک لیزر همزمان با افزایش تلاش‌های تهران برای خرید سامانه‌های پدافندی از روسیه و چین. پهلو گرفتن ناو هواپیمابر USS نیمیتز در عمان. نیوزویک میگه حضور این ناو نشانه آمادگی آمریکا برای شرایط پیش بینی نشده است. افشای 25 سال همکاری نظامی جمهوری اسلامی و ونزوئلا. کاراکاس با کمک تهران زرادخانه‌ای با توان تولید پهپادهای متنوع نظامی ساخته. و نشست مشترک 30 کشور حامی اوکراین در پاریس. ترامپ به رهبران اروپایی گفته برای تضعیف روسیه خرید نفت از این کشور رو متوقف کنید. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بعد از ماه‌ها ابهام درباره هویت فرمانده جدید قرارگاه مرکزی خاتم الانبیاء سپاه، انتشار بیانیه جدید مشخص کرده علی عبداللهی علی آبادی به این مقام منصوب شده. او جانشین غلامعلی رشید و علی شادمانی شده که هر دو در جنگ با اسرائیل کشته شدند. عبداللهی در پیامی گفته نیروهای مسلح ایران آماده‌تر از گذشتن و از مردم خواسته نسبت به آینده نگران نباشند. در همین حال فدا حسین مالکی عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس ایران از تلاش تهران برای خرید سامانه‌های پدافندی از چین و روسیه خبر داده و گفته توافق‌های خوبی هم به دست آمده. همزمان در اسرائیل یک مقام ارشد صنایع نظامی گفته این کشور در تلاش هرچه زودتر از سامانه‌های لیزری برای رهگیری موشک‌های شلیک شده از ایران استفاده کنه. پایگاه خبری واینت به نقل از این مقام گفته تمرکز فعلی بر تولید انبوه این سیستم‌ها و سازگاری اونها با جنگنده هاست. فرزین ندیمی پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، همه این سیگنال هایی که داریم می‌بینیم آرایش دفاعی که در ایران و اسرائیل داره افزایش پیدا می‌کنه و در کنار اون رسیدن ناو نیمیتز به سواحل عمان، آیا نشانه‌ای از آماده شدن منطقه برای یک رویارویی دیگر بین ایران و اسرائیل؟ خب ببینید وضعیت منطقه طوری هستش که هر لحظه امکان رویارویی بین ایران و اسرائیل وجود داره به خاطر این شناور بودن مسئله هسته‌ای و اینکه آیا ایران واقعا آماده هست برای امتیاز دادن اونطور که ایالات متحده انتظار داره تا به توافق با آمریکا برسه هر چه زودتر بدون اینکه زمان رو تلف بکنه، یا اینکه نه باید آمریکا و متحدینش خیلی سریعتر به سمت یک تقابل دوباره برن تا اون فاکتور زمان از ایران بگیرن، چون ایران هر چقدر که بیشتر زمان داشته باشه بیشتر میتونه تجهیزات هسته‌ای خودش رو بازیابی بکنه، در یک نقطه خیلی مخفی اونا رو دوباره سوار بکنه و اگر مواد 60% غنی شده در دسترس داشته باشه بتونه هرچه سریعتر به سمت ساخت یک بمب حالا هرچند کوچک و ناکامل برای شروع ایجاد یک بازدارندگی هستی پیش بره، یا توان موشکی خودش رو بالاتر ببره به سمت ساخت موشک بره. اینا همه در حقیقت اون پرچم و سیگنال‌هایی هستن که اسرائیل و آمریکا به دقت زیر نظر دارن تا جلوش رو بگیرن در صورت لزوم. ولی این نکاتی که فرمودید هر کدوم به نوع خودش میتونه تاثیرگذار باشه، ولی صرف حضور ناو هواپیمابر نیمیتز در بندر دغم عمان میتونه یک فرایند به نسبت عادی در چارچوب زمانی برنامه‌ریزی شده حضور ناوگروه هواپیمابر نیمیتز در منطقه باشه، به خاطر اینکه بندر دغم یکی تنها بندری هستش در منطقه جنوب دریای عمان، دریای عرب و همینطور اقیانوس هند که آمادگی پذیرش ناو هواپیمابر آمریکایی داره. این بندر عمان خیلی روش هزینه کرده، سرمایه‌گذاری کرده و همونطور که عرض کردم یکی از معدود بندرهای عمیق منطقه هستش و بسیار هم امکانات تدارکاتی و لوجستیکی زیادی داره و نیروی دریایی آمریکا بسیار متکی هست به این بندر.
اگر از نظر عملیاتی بخواد نیمیس آماده عملیات علیه ایران مثلا بشه، باید در اون استیشن خودش، در اون منطقه عملیاتی خودش در میانه دریا مستقر بشه و هواپیمای خودش رو به پرواز در بیاره. پس میشه گفت که چند روزی نام نیمیتس با عملیاتی بودن فاصله داره. سیستم لیزر اسرائیل هم این سیستمی هستش که داره شرکت البیت روش کار میکنه، سرمایه گذاری زیادی روش کرده و گفته میشه که تا 5 سال آینده عملیاتی خواهد شد. و در مورد کاراییش برای مقابله با موشک‌های بالستیکی که از ایران شلیک بشه من یه مقدار تردید دارم. اگر بخواد به اونجا برسه، لیزرهای بسیار قدرتمندتری مورد نیاز هست تا در حد مگاوات، ولی ما الان میبینیم که بیشتر لیزرهایی که به صورت عملیاتی وارد خدمت شده، حالا چه آیرون بیم اسرائیلی یا این لیزر جدید چینی LY1 یا لیزرهایی که در آمریکا و بریتانیا به طور مشخص برای مقابله با درون ها و راکت های برد کوتاه عملیاتی شدن، حد اکثر 150 کیلووات بیشتر قدرت ندارن و کارایی برای مقابله با یک موشک های بالستیکی که بیشتر مسیر پرواز خودشون رو خارج از جو طی میکنن و همینطور پس از بازگشت به جو سرعت بسیار بالایی نزدیک به هایپرسونیک دارن، در این مرحله فکر نمی کنم که بتونن عملیاتی باشن. ولی خب مشخصه که سرمایه گذاری زیادی داره روی زمینه میشه و این صحبت هستش که اسرائیل روی هواپیما این لیزر رو کار بذاره. در اون صورت میتونه به کارایی بهتری نسبت به موشک‌های بالستیکی که خاک اسرائیل رو تهدید میکنن داشته باشه، ولی اون هم خب خیلی جای بحث داره. در مورد توان پدافندی ایران، پدافند ایران در زمان جنگ واقعا یک شکست بسیار تحقیرآمیز خورد و حتی صحبت‌های فرمانده نیروی هوایی هم که یکی هواپیمای جنگنده ایران به طور مرتب پرواز می‌کردن و با هواپیمای اسرائیلی مقابله می‌کردن و چندین درون رو سرنگون کردن، هم به نظر من اصلا با واقعیت خیلی فاصله داره. پدافند هوایی ایران به هیچ وجه موفق ظاهر نشد و الان سعی خودشون رو دارن می‌کنن که از چین و روسیه سیستم پدافند هوایی خریداری بکنن. صحبتایی که شده در بین مقامات ایرانی که صحبت‌های خوبی شده و قول‌های خوبی گرفتن، اینا به نقل قول می‌کنم و فکر می‌کنم با واقعیت خیلی فاصله داره و روسیه که فکر نمی‌کنم به هیچ وجه، ولی چین هم در صورتی که پول نقد از ایران دریافت بکنه شاید برخی سیستم‌های پدافند هوایی نه چندان راهبردی رو در اختیار ایران قرار بده و ایران در این زمینه من فکر می‌کنم که تنها خواهد بود. خیلی کوتاه در همین مورد ازتون بپرسم، با توجه به اینکه دیروز پیروزم با شما صحبت کردیم، نگرانی‌ها در مورد بحث تلاش چین برای الحاق تایوان وجود داره، فکر نمی‌کنید که چینی‌ها ممکن اتفاقاً پدافندهایی به جمهوری اسلامی بدن که در یک رویارویی احتمالی با آمریکایی‌ها بتونن اون رو آزمایش بکنن در الان به جای چند سال آینده؟ این احتمال خب میشه در نظر داشت. به نظر من اگر در یک تصویر ژئوپلیتیک بزرگتری این موضوع نگاه کنیم، من فکر می‌کنم اگر ایران بتونه اگر چین حاضر باشه این سیستم‌های پیشرفته نظامی رو در اختیار ایران قرار بده، انتظارات خیلی بیشتری از ایران خواهد داشت و ایران باید خودش رو در حقیقت به یکی از اقمار چین تبدیل بکنه، حتی بیشتر از پاکستان در منطقه، که من فکر نمی‌کنم ایران آمادگی اینو داشته باشه. ولی بعید نیست برای حفظ نظام این تصمیم رو بگیرن که امتیازهای بسیار زیاد سیاسی و اقتصادی به چین بدن و خودشون رو کاملا وابسته به چین بکنن که در مقابل چین هم حاضر باشه سیستم‌های پیشرفته پدافند هوایی یا مثلا تانک یا هواپیمای جنگنده در اختیار ایران قرار بده، همون چیزی که ما در رژه اخیر در چین دیدیم و بسیار سیر پیشرفت واقعا قابل تحسینی رو نیروهای مسلح چین و صنایع نظامی چین دارن که البته خب خیلی از اونها در صحنه عملیات خودشون نشون ندادن. همونطور که فرمودین چین خیلی فکر میکنم از فرصت دوست داره استفاده بکنه که اینا رو به صورت عملیاتی آزمایش بکنه در مقابل سیستم‌های غربی، ولی فکر نمی‌کنم ایران هنوز آمادگی و پلتفرم مورد نظر چین برای این کار باشه. آقای ندیمی، تا شما رو دارم در مورد این آقای علی عبداللهی علی آبادی هم ازتون بپرسم، فرمانده جدید قرارگاه خاتم الانبیا، چه میدونیم در مورد او و انتصاب او چه معنی میتونه داشته باشه برای آرایش نظامی جمهوری اسلامی؟
بله، سرلشکر عبداللهی خب یکی از نمادهای بوروکرات‌های نظامی حکومت اسلامی هست که در شغل مختلفی تجربه داره در زمینه عملیاتی در لشکر 16 قدس در زمان جنگ. البته کارایی این لشکر 16 قدس مقدار با وجود اینکه اسم خدشکن روش بوده، ولی از نظر کارایی عملیاتی چندان شاید بشه گفت خیلی نمره خوبی نمیشه به این لشکر داد که ایشون فرماندهیش رو به عهده داشتن در زمان جنگ. ولی در دوران مسئولیتی که بعد از جنگ داشتن در زمینه مسئولیت هماهنگی در چند مورد داشتن و همطور در چند زمینه سیاسی استاندار بوده چندین بار. من فکر کنم در یک جایگاهی هستش که فرماندهی قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا در حکومت اسلامی، در اون تصویر حکومت اسلامی واقعا برازنده ایشون هست، به خاطر اینکه سابقه هماهنگی بین نیروها رو داشته. ولی خب قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا در حقیقت یک قرارگاهی هستش که در حقیقت یک جایگاهی داره که فراتر از ارتش و سپاه هست و حالا باید دید که در این موقعیت تا چه حد بتونه در درجه اول اگر درگیری مجددی صورت بگیره زنده باشه و همینطور هم بتونه کارایی رو برای هدایت عملیاتی کل نیروهای مسلح ایران در شرایط مشابه جنگ با اسرائیل داشته باشه که حالا باید دید. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. نیوزویک میگه تصاویر ماهواره‌ای نشون میده که ناو هواپیمابر USS نیمیتز در بندری در عمان پهلو گرفته. حضور این ناو هواپیمابر نشانگر ادامه حضور نیروی دریایی آمریکا در خاورمیانه و آمادگی اون برای رویارویی با هر سناریوی احتمالی. این ناو هواپیمابر از زمان آغاز درگیری اسرائیل و جمهوری اسلامی در آبهای خلیج عمان حضور داشته. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد با ماست. مریم، جزئیات بیشتر چه میدونیم در مورد نقل و مکان‌های مربوط به این ناو؟ تصاویر جدیدی که آژانس فضایی اروپا منتشر کرده حضور ناو هواپیمابر USS نیمیتز رو در بندر دوم عمان تایید میکنه. نقطه کلیدی که به آمریکا این امکان رو میده که همزمان به خلیج فارس، دریای سرخ و آبهای آزاد دسترسی داشته باشه. این تصاویر توسط کارشناسان و نیوزویک تجزیه و تحلیل شده و تحلیل‌ها حاکی از این هستند که این تحرک‌ها نشون میده که واشنگتن نه تنها قصد ترک منطقه رو نداره، بلکه حضور نظامیش رو داره هر لحظه تقویت هم میکنه. مخصوصا برای جمهوری اسلامی توقف نیمیتز در دریای عمان پیام مهمی داره و اونم اینه که ایالات متحده آماده است که در صورت لزوم قدرت خودش رو دوباره به نمایش بگذاره. مخصوصا اینکه این ناو چند هفته پیش در بحرین لنگر انداخته بود و حالا پس از عبور از تنگه هرمز وارد دریای عرب شده و همراه با ناو شکنهای اسکورت کنندش در عمان پهلو گرفته. آمریکا با این حضور نشون میده که تحولات ایران رو داره با دقت زیر نظر داره و با دقت دنبال میکنه و در وضعیت آماده باش باقی میمونه. به ویژه بعد از حملات اخیر دولت ترامپ به تأسیسات هسته جمهوری اسلامی، ما شنیدیم که دوباره دونالد ترامپ هشدار داد که اگر غنیسازی ادامه پیدا بکنه واشنگتن دوباره دست به حمله خواهد زد. میدونین که بعد حملات هنوز ما اون مقدار خساراتی که به تأسیسات هسته‌ای وارد شده رو نمیدونیم. هنوز جمهوری اسلامی تن به مذاکره با اروپایی‌ها و آمریکا نداده و این مسئله همزمان خیلی نگران کننده است، مخصوصا که حالا آژانس گزارش داده که قبل از حملات حتی خود ذخیره یورانیوم غنی شده جمهوری اسلامی افزایش هم داشته. همزمان رسانه‌هایی مثل واشنگتن پست و آتلانتیک هم در روزهای گذشته گزارش‌هایی رو منتشر کردند که از احتمال اقدام نظامی دوباره از سوی ایالات متحده آمریکا بر جمهوری اسلامی سخن میگن و همچنین موضوعی دیگه‌ای که خود نیوزویک به اون اشاره کرده که خود حضور USS نیمیتز در دریای عمان برای متحدان منطقه
منطقه آمریکا مثل اسرائیل و کشورهای خلیج فارس هم بسیار مهم هستش و به نوعی تضمین امنیتی به حساب میاد و همچنین برای گروه‌هایی مثل گروه‌های حوثی که تحت حمایت جمهوری اسلامی قرار دارن و این پیامی رو به اونا میفرسته و هشدار میده به اونا که ایالات متحده آمریکا میتونه اونها رو هدف قرار بده. به هر حال باید منتظر باشیم و ببینیم که در هفته‌های آینده چقدر این حضور ادامه پیدا میکنه و چه اتفاقاتی رو به همراه خواهد داشت. ممنونم از تو. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. آقای آرامش، به خصوص در این یک سال گذشته نیمیس در منطقه رفت آمد داشته، در پایگاه ایالات متحده آمریکا در بحرین بوده، الان به نزدیکی آبهای عمان رسیده. از نقطه نظر استراتژیک به نظرتون دلیل استقرارش در آبهای حاشیه‌ای عمان چه است؟ خب یک ناو هواپیمابر یکی از ادوات راهبردی ایالات متحده حساب میشه. اگر بخوایم بگیم دو تا اسلحه یا دو تا به قول معروف چیزهای خیلی مهم و گران قیمتی رو ایالات متحده در ارتشش داره، یکیش خب اون همون هواپیمای B2 یا B2 که خب اخیراً هم خیلی بحث درش بود، هم ارزش راهبردی داره، هم ارزش سمبولیک داره، هزینه بسیار بالایی داره، چند میلیارد دلار هزینه‌شه، ولی از اون گرونتر شاید ناو هواپیمابر باشه. ناو هواپیمابری که در اون معمولا بین 4 تا 6 هزار ملوان کار میکنن، معمولا قابلیت حمل حدوداً 100 اندی هواپیما و چند ده بالگرد و موشک‌های مختلف و غیر ذالک را داره. به اضافه اینکه میدونید یک ناو هواپیمابر خودش به تنهایی که سفر نمیکنه، دور او ناوشکن هست، کروزر هست، دیسترویر هست، غیر ذالک هست و یک فلیت یا یک گروهی از کشتی ها، یک ناو با او همراهی میکنن. به خاطر همین حضور یک ناو هواپیمابر یعنی عملاً حضور یک ناوگروه، یک گروهی که قدرت آتش هم پدافندی و هم آفندی بسیار زیادی داره. حالا الان که نگاه میکنید در کشورهای خلیج فارس و این اضافه شدن قوای به خصوص آفندی ایالات متحده در منطقه، ممکنه یک پیغامی هم باشه به تهران، به خصوص تهرانی که الان من مدت هاست میگم راهی که خامنه ای رفته به استکاک نظامی می انجامد. من برای شما، برای خانم سارمی، چه در لندن چه در واشنگتن، توی این 2-3 سال اخیر بارها و بارها در مورد این مسئله استکاک نظامی صحبت کردم که اگر این راهی که جمهوری اسلامی و خامنه ای می رود ادامه پیدا بکند، به استکاک نظامی خواهد انجامید و آخر سرم شد. غیر ممکنه که غیر ممکنه که ایالات متحده یا اسرائیل اجازه بده حکومت جمهوری اسلامی حکومتی بشود با دسترسی به سلاح هسته‌ای. حالا این عادلانه هست نیست، همه این حرفا رو بگذارید کنار. مسئله این که حقیقتی است، واقعیتی است. یک حکومتی که بزرگترین حمایت کننده از تروریست‌های منطقه‌ای است و حکومتی است یاغی، یعنی حکومتی است در حد ارزم بوزش به حکومت رادیکال اسلامی است، یاغی. بله در مملکت ممکنه یه سری از آزادی‌های اجتماعی بهتر شده باشه و غیر ذالک، ولی هنوز اون ایدئولوژی که جمهوری اسلامی به خصوص در خارج از مرزهای ایران اون رو گسترش میده و براش پول خرج میکنه و براش حاضره که به قول معروف ایجاد ناامنی بکنه، یک ایدئولوژی بسیار عقب افتاده و قدیمی و ارزم بخوام یک خیلی متحجر و خشنی هست. بعضیا به شوخی به داعش میگن جاعش، جمهوری اسلامی به قول مثل داعش، ولی آنچنان فرق‌های عظیمی هم نداره. یعنی همون یک ایدئولوژی بسیار خشن ارزم به حضور شما اسلامی نظامی رو دنبال میکنه. این برای غرب خیلی حساس و خیلی سوال برانگیزه. حالا یه عده هم هستن که سری تئوری‌هایی دارن که مثلا غرب میخواد ایران رو تجزیه کنه یا اسرائیل میخواد ایران رو تجزیه کنه. حرفایی است که هرچند بهشون بگیم قانع نمیشن. حکومت جمهوری اسلامی خطری است، هم خطر به ذات هم بالفطره. به خاطر همینه من میگم الان بیشتر از 3-4 ساله که من در مصاحبه مختلف عرض کردم خدمت شما، خدمت همکاراتون، که راهی که جمهوری اسلامی میره اگر از سر مسئله هسته کوتاه نیاد به استکاک نظامی خواهد انجامید. این استکاک نظامی 12 روز بود در این تابستونی که گذشت، ولی باز جمهوری اسلامی حاضر نیست که بیاد بگه دست میخواد از غنیسازی در
داخل ایران برداره و ممکنه دوباره تکرار بشه. به خاطر همین می‌بینید که حضور گسترده‌تر نیروهای نظامی هست و از اون طرف هم فشار مضاعف به گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی، به خصوص گروه نیابتی مثل حوثی‌ها که خب اون کمی منطق حزب الله یا حماس یا هشت شعبی رو هم ندارن. آقای آرامش، به حوثی‌ها اشاره کردید. همین اواخر ایالات متحده آمریکا گفت با حوثی‌ها توافق کرده که دیگه به کشتی‌های آمریکایی آسیب نزنه، ولی می‌بینیم حوثی‌ها همچنان اقدامات تهاجمی، حالا نه الزاماً علیه آمریکا ولی به طور مشخص علیه اسرائیل دارن انجام میدن. در موارد امنیتی بسیار دیگری هم در این سال اول زمامداری دوره دوم آقای ترامپ به نظر میسه دولت تو تلاش‌های زیادی کرد تا با دیپلماسی، تا با مصالحه بعضی از بزرگترین تنش‌های جهان رو آرام بکنه. از هند و پاکستان بگیرید تا اوکراین و روسیه. هرچند در مواردی مثل همون هند و پاکستان توفیق داشت، ولی به نظر میسه چه در اوکراین، چه در موضوع ایران، چه در موضوعات دیگری حتی مثل ونزوئلا، آرام آرام داره رویکرد آقای ترامپ هم شاید تغییر میکنه، موضعی تهاجمی تر میگیره. آیا به نظرتون اون ماحصل توافقات و دیپلماسی داره به پایان میرسه و شاهد یک چهره دیگری از سیاست خارجی آمریکا خواهیم بود؟ آقای ترامپ دروغ گفت. اصلا همچین قراری نبوده که حوثی‌ها به حمله نکنن کشتی آمریکایی و حمله هم کردن. پشت سر هم حمله کردن، حمله میکنن به اسرائیل و بالاخره یکی از رؤسای جمهور خیلی خوششانسه، ایشون میتونه خیلی راحت در ملأ عام دروغ بگه، کسی هم کاری باهاش نداره، چون اونایی که طرفدارشن هیچ براشون مشکلی نیست، اونایی هم که مخالفشن دیگه شاید اشباع شدن از این همه حد دروغ. در مورد مسئله جمهوری اسلامی، خامنه‌ای مدیون ترامپ جلوی کشته شدن خامنه‌ای رو گرفت که هنوز برای من واقعا سوال برانگیزه که چرا ترامپ جمهوری اسلامی رو عملاً نجات داد. خیلی ها میگن مگه بایدن چیکار کرد فلان. اصلا بایدن بد، کامالا هریس خیلی بد، ولی آقای ترامپ آمد با افتخار جلوی کشتن خامنه‌ای رو، رأس نظام رو گرفت. هم ستاد مرکزی ایالات متحده توسط ارتش خودکورلا می‌خواستن حمله کنن، بزنن خامنه‌ای رو بکشن، هم اسرائیل می‌خواست خامنه‌ای کارش یکسره بکنه، ولی آقای ترامپ جلوگیری کرد. نکته بعدی، در اوکراین بارها گفت می‌خوام جنگ رو یک شبه تموم کنم، شکست خورده، جاهای مختلف شکست خورده. با وجود اینکه این سیستم پروپاگاندا هی میخواد بگه که بله خیلی قوی بود و فلان اینا، نه بهشون احترام آنچنانی هم نمیذارن. فکر میکنن بله حالا خیلی آدم غیر قابل پیش بینی هست، ممکنه خطرناک باشه، ولی آدم محترمی نیست، یک سیاستمدار یا یک ارزم بزرگ شما دیپلمات محترمی نیست آقای ترامپ. اینجا مشکل ساز قضیه دیگه، اینجا مشکل ساز هم این است که ایشون چون هم نه اطلاعی دارد نه علاقه‌ای دارد به تاریخ، مثلا خیلی شاید ندونه و واقعا هم نمیدونه چرا کره شمالی و کره جنوبی هست دیگه، اینا واقعا هست دیگه توی صحبت‌هایشون، نمیدونه دقیقاً اختلافات ایالات متحده و غرب و روسیه چه ریشه‌ای دارد، ریشه جنگ سرد اون رو نمیدونه و فکر میکنه چون با پوتین میشینه و خوشوبش میکنه و اینها میتونه باهاش یک به قول معروف زده‌بندی هم بکنه و قضیه رو ختم میکنه. به خاطر همین از این قضیه تا حالا بازی خورده. نکته بعد، هندوستان یک متحد به صورت طبیعی برای ایالات متحده بود. من الان دیدم در این چند روز اخیر واقعا دردآوره، میبینید پوتین و ژی چین و آقای مودی که بالاخره کشوری است انگلیسی زبان تا حدی، هندو چند صد زبان هستن ولی بالاخره اونجا انگلیسی به گستردگی صحبت میشه، کشوری است که سابقه اسم مستعمره بریتانیا رو داره، یک حکومت پارلمانی رو داره، درست 1001 مشکل داره هند، ولی باز هم از لحاظ سیاسی کشور دموکراتیک حساب میشه. بله، ولی از اون مهمتر همسایه چینه، به شما تقریبا میتونید حساب بکنید همسایه هم شما هم دعوا دارن، به غیر از ایالات متحده. یکی میگه آمریکایی‌ها اگر میدونستان چرا خوشحالن که خوششانسن که همسایه‌هاشون کانادا و مکزیکه، بعد میدونستان واقعا مردمانی هستن که خدا دوستشون داره. دو تا همسایه داره ایالات متحده، یکی مکزیک یکی کانادا، هیچ وقت هم باشون مشکلی نداشته. البته 150 سال پیش شده با کانادا یکی دو بار، حالا بحثش جداست. ولی اینکه شما هند و چین رو بغل هم دارید، دو کشوری که با هم استکاک دارن، کاری که ترامپ کرده عملاً هند رو انداخت بغل چین سر تعرفه‌های کاملاً بی معنی، اتفاقا تعرفه‌هایی که درخواست چپ‌ها و سوسیالیست‌ها و کمونیست‌ها بود، تعرفه‌هایی که چپ‌های تون می‌خواستن بگذارن. این کارای شترگاه فلنگو میکنه دیگه، ولی میگم همیشه شما میتونید روی این حساب باز بکنید که کسایی که دو آتیشه طرفدار ایشون فردا بیاد پرچم آمریکا رو آتیش بزنه بازم ازش حمایت میکنه. ممنونم از شما آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن.
روزنامه آمریکایی میامی هرالد فاش میکنه که ونزوئلا با همکاری جمهوری اسلامی زرادخانه متنوع از پهپادها ساخته. بنا به این گزارش بعد از افزایش تنش بین ونزوئلا و آمریکا، ابعاد همکاری نظامی تهران و کاراکاس پررنگتر شده و ونزوئلا با کمک جمهوری اسلامی اولین کشور آمریکای جنوبیه که توان تولید پهپادهای نظامی رو داره. میامی هرالد فاش کرده معاملات 10 میلیارد دلاری بین این دو کشور با پوشش پروژه‌هایی مثل کارخانه دوچرخه یا تراکتور انجام شده. همکارم مرضیه حسینی از کنگره به ما پیوسته. مرضی، بیشتر به ما در مورد این گزارش بگو و جزئیات همکاری‌های تهران و کاراکاس به خصوص در مورد ساخت پهپاد. این گزارش فرداد به زبان ساده یک خط سیر 25 ساله در روابط جمهوری اسلامی و کشور ونزوئلا مشخص میکنه که متمرکز هست بر همکاری‌های پهپادی. چرا مهم هست؟ چون همین اخیراً رئیس جمهور و فرد اول ونزوئلا تهدید کرده که در مقابل با تنش‌هایی که قرار هست با آمریکا احتمالاً داشته باشه، قرار هست با پهپادهایی مقابله بکنه که این پهپادها حالا مطبوعات میگن پهپادهای جمهوری اسلامی هستن. یعنی این بار نه در خاورمیانه نه در اوکراین بلکه در حیات خلوت آمریکا قرار هست دوباره این پهپادهای شاهد یا حداقل الگویی که از اونها کپی برداری شده پهپادهایی هست که حالا یا متوجه سربازان آمریکایی باشه یا کار رو برای آقای ترامپ سخت‌تر بکنه که این مسئله و از این جهت بسیار مهم هست. این خط سیر از سال 2001 شروع میشه. میگه زمانی که آقای چاوز در ونزوئلا و آقای خاتمی در ایران بودن، این همکاری‌های پهپادی ادامه داشته، اگرچه در یک بازه‌هایی به صورت پنهان، در یک بازه‌هایی به صورت آشکار. اما سال 2009 و بعد از اینکه مشخص شد جمهوری اسلامی یک پایگاه پهپادی در داخل ونزوئلا رو ایجاد کرده و مدیریت میکنه، اونجا نه تنها آموزش میدن به سربازان ونزوئلایی بلکه در واقع دانش و فناوری توسعه پهپادها رو به اونها انتقال میدن. این همکاری عملاً در واقع در سطح مطبوعات بالا گرفت، اونم بعد از اینکه رئیس جمهور کلمبیا احساس خطر کرد نسبت به این توسعه پهپادی جمهوری اسلامی در داخل خاک ونزوئلا. گفته شده بعد از این و بعد از اینکه تحریم‌های تسلیحاتی جمهوری اسلامی در سال 2020 و تحریم‌های موشکی در سال 2023 برداشته شد، یک شیب تندی گرفته این تو همکاری تسلیحاتی. اون هم آخرین نمونه و شواهدش همین در واقع هواپیمای باری بود که بین خدمه ایرانی و ونزوئلایی در آرژانتین در سال 2022 توقیف شد. همون بازه زمانی هم اسرائیلی‌ها بسیار گزارش دادن و تاکید کردند که این همکاری پهپادی بسیار نگران کننده است. گزارش شده اخیراً حداقل در طول 6 سال گذشته این همکاری پهپادی در قالب قراردادهایی صورت می‌گرفته که عمداً قراردادهایی برای انتقال در واقع دوچرخه یا مثلا کارخانه‌های بسیار فنی بوده، اما قراردادهای به ارزش 26 میلیون دلار قراردادهایی بوده. گفته میشه در واقع خبرنگاران این رسانه از نزدیک دیدن این اسناد رو در اسناد وزارت کشور ونزوئلا و حاکی از این توسعه گسترده پهپادی هست که کشور ونزوئلا که در سال 2001 عملاً هیچ پهپادی نداشت، حالا یکی از بزرگترین زرادخانه‌های پهپادی رو داره به لطف ایران. اما مهمترینش برگردیم به همین که در بازه زمانی فعلی آقای ترامپ مهمترین تمرکز نظامیش بر مسئله ونزوئلا هست. می‌دونیم که حداقل 8 کشتی جنگی در منطقه مستقر هست و این انتظار میره که حتی آقای ترامپ به دنبال تغییر رژیم در ونزوئلا باشه. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی در کنگره آمریکا. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ماست. آقای سمیعی، این افزایش همکاری‌های نظامی تهران و کاراکاس به خصوص که الان دولت آقای ترامپ هم جایزه بازداشت آقای مادورو رو بالا برده، هم در نزدیکی آبهای کشور به خاطر آنچه بعضی از این گروه‌های قاچاق مواد مخدر و تروریستی خوانده عملاً وارد درگیری نظامی با آنها شده، چه معنا و مفهومی میتونه داشته باشه؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرستاد بسیار گرامی و مردم عزیز ایران، ببینید معنا و مفهومش این هست که دولت ایالات متحده بر این باور آمده که ونزوئلا الان میتونه دردسرساز باشه در منطقه. همونجوری که بانو حسینی در گزارششون فرمودن، این روند وقتی از سال 2000 شروع شد، ونزوئلا حتی در مورد پهپاد هیچ گونه دانشی هم نداشت. وای به حال اینی که بخواد پهپادی داشته باشه. در طی این سالها وقتی جمهوری اسلامی اون دانشش رو و ساختش رو اونجا بناگذاری کرد و آقای مادورو هم به این نتیجه رسید، چون بین سالهای 2014 تا 2018 اصلا درست کردن پهپادها در
ونزوئلا رو متوقف کرد، اما بعد که در سال 2019 سوء قصدی به جان خودش شد مجددا این رو بازآفرینی کرد و الان در حال حاضر نه فقط پهپادهای نظارتی و مونیتورینگ رو در دست داره، بلکه پهپادهایی که میتونه موشک با خودش حمل بکنه هم داره. ایالات متحده بر این باور هست که باید هرچه سریعتر این راهکار نفاق افکنی آقای مادورو رو از بین ببره از یک طرف، از طرف دیگر هم کشور کلمبیا مشکل داره چون به خاطر هممرزی که با ونزوئلا داره و اونجوری که ونزوئلا الان اومده این پهپادها رو داره در مرزهای جنوبی خودش و خلیج ونزوئلا هم استفاده میکنه، نشانگر این هست که کشورهای منطقه‌ای نگران امنیت ملی خودشون هستند و چون مادورو هم از ثبات روحی و عقلی درست درمانی برخوردار نیست، هر گونه اتفاقی رو اونا پیش بینی میکنن و این ایالات متحده رو بیشتر به این فکر آورده که باید در این زمینه یه فعالیت بیشتری بکنه. ولی کم و کیف خصومت ونزوئلا با ایالات متحده با جمهوری اسلامی متفاوته. یعنی حتی تا همین اواخر هم تراکنش‌های وجود داشته، شرکت‌های نفتی آمریکایی اونجا بودن. چقدر فکر میکنید که کاراکاس این ظرفیت رو میتونه بالقوه برای جمهوری اسلامی داشته باشه که شبیه یک گروه نیابتی مانند آنچه که در خاورمیانه داره در قاره آمریکا بخواد بازی بکنه؟ این امکان هست، اما همونجوری که شما هم اشاره فرمودید چون دولت ونزوئلا یک دولت بسیار تراکنشی هست و نگاه میکنه میبینه که برای بقای خودش در 6 ماه، 1 سال، 2 سال آینده کدام سو و کدام سمت به نفع‌تر هست فوراً به اون سمت چرخش خواهد داشت. ما دیدیم در طول سالها با جمهوری اسلامی هماهنگی داشته، بعد یه مقداری پا رو از روی پدال گاز برداشتن و با ایالات متحده همکاریایی رو کردن و حتی داد و ستد نفتی و اینها رو هم داشتن. اما در حال حاضر که دولت ایالات متحده بیشتر تمرکزش رو برای از بین بردن حکومت آقای مادورو داره فعال میکنه، این میتونه به جمهوری اسلامی این کمک رو بکنه، ولی جمهوری اسلامی در حال حاضر اون توانمندی مالی رو نداره که بخواد بیاد یک گروه نیابتی دیگری رو که یک کشور هست و یک مملکت دیگری هست رو پای ریزی بکنه یا حتی بیاد بهش پر و بال بده، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی توانمندی های اقتصادی خودش رو از یک طرف از دست داده و اون نیازمندی به این که بتونه اونها رو جایگزین بکنه نه از طرف روسیه نه از طرف چین دریافت نکرده و الان هم با این مسئله مکانیزم ماشه که فعال شده و به ضرر جمهوری اسلامی خواهد شد، من بعید میدونم که بتونه نیازمندی های اقتصادی و مالی ونزوئلا رو جوری برآورده بکنه که بتونه برای امریکا دردسرساز باشه. چه منافعی کاراکاس میتونه برای تهران داشته باشه در صورت افزایش تحریم ها که میدونیم با فعال شدن مکانیزم ماشه احتمالاً سنگین‌تر خواهد شد و حتی فراتر از اون در صورت یک رویارویی نظامی دیگه؟ میتونه اولین کاری که میتونه بکنه برای جمهوری اسلامی میتونه کارگشایی بکنه و حمل و نقل و انتقال سیستم های تخریبی، همین گونه که بانو حسینی هم در گزارششون فرمودن اون هواپیمای ماهان ایر بود که بعدها به ونزوئلا فروخته شد. از طریق این هواپیماهای باربری میتونن کارهایی رو انجام بدن و انتقال تسلیحات یا انتقال مهماتی رو داشته باشن که ایالات متحده نتونه در وهله اول برای اونها برنامه‌ای داشته باشه. به همین جهت هست که ونزوئلا رو امریکا در صدر کشورهایی داره قرار میده که بخواد با اونها زودتر و نه دیرتر مقابله بکنه یا حداقل به نوعی بتونه اونها رو خنثی بکنه که توانمندی یا علاقمندی همکاری با جمهوری اسلامی رو از دستشون در بیاره. ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. تمام. دونالد ترامپ به رهبران اروپایی گفته برای تضعیف روسیه خرید نفت از این کشور رو متوقف کنند. همزمان نزدیک به 30 کشور حامی اوکراین با حضور ولادیمیر زلنسکی در پاریس دور هم جمع شدند تا درباره امنیت اوکراین بعد از آتش‌بس با روسیه گفتگو کنند.
در همین حال ولادیمیر پوتین گفته اگر اوکراین جنگ رو با مذاکره تموم نکنه، مسکو با زور نظامی این درگیری رو تموم میکنه. ولادیمیر زلنسکی هم از ترامپ برای تلاشاش تشکر کرده و گفته باید با تحریم‌های بیشتر جلوی ماشین جنگ روسیه رو گرفت. امروز با رئیس جمهور ترامپ صحبت کردم و از حمایتش قدردانی میکنم. به طور مفصل درباره ایجاد شرایط صلح با هم گفتگو کردیم و گزینه‌های مختلفی رو بررسی کردیم. مهمترین مسئله اعمال فشار و تحریم‌های اقتصادیه که روسیه رو مجبور به توقف جنگ بکنه. کلید صلح اینه که ماشین جنگی روسیه از پول و منابع محروم بشه. همچنین درباره حفاظت از آسمان اوکراین و نجات جانهای مردم با هم گفتگو کردیم. تا زمانی که صلح برقرار نشه، جان مردم اوکراین با موشک‌های روسی و پهپادهای ایرانی گرفته میشه. همکارم آرش علایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. آرش، همین الان هم طرفای اروپایی چندان تعاملات مالی با روسیه ندارن. مشخص هستش که آقای ترامپ دقیقاً از شرکا چه میخواد؟ بله، به اون چیزایی که کاخ سفید میگوید، حداقل خانم انکلی با که معاون بخش مطبوعاتی کاخ سفید است با خبرنگاران کاخ سفید صحبت کرده. میگوید اروپا سال گذشته بیش از 1.1 میلیارد یورو نفت و گاز خریده است به صورت غیر مستقیم. اون چیزی که کاخ سفید الان میتواند ثابت بکند خرید نفتی و گازی برخی از این کشورها رو. بعضی از کشورها هم اصلا پنهان نمی‌کنن. مجارستان که هنوز دارد وارد می‌کنن نفت و گاز از روسیه. اتفاقا 2-3 هفته پیش اوکراینیا حمله کردن به یک سری از اون خطوط لوله نفتی که به مجارستان می‌برد و به شدت با واکنش بد مجارستان روبرو شد و گفتن که تهدید هست برای امنیت ملی اونها. آقای ترامپ میگوید تا وقتی که شریان‌های اقتصادی روسیه قطع نشده است، ماشین جنگی پوتین ادامه خواهد داد به این داستان. روس‌ها باور دارند که دست بالا را در این جنگ دارند. تاریخ روسیه نشان می‌دهد که جنگ‌های بسیاری انجام داده است روسیه با همین سبک و سیاق، یعنی مردم رو میفرستد در ماشین چرخ گوشت، میندازد تمام این سربازان رو در خط مقدم جبهه، کشته میشوند برای یه وجب زمین. مهم نیست برای روس‌ها. همین کارو قبلا هم کردن، در زمان جنگ جهانی دوم هم کردن، جنگ‌های قبلی هم کردن. برای روس‌ها اینکه نزدیک به 1 میلیون سرباز و شهروند روسی و اوکراینی تا به حال کشته و زخمی شدن اهمیتی ندارد. اونا باور دارند که میتوانند این جنگ رو ببرند. جنگ فرسایشی است و اروپا و آمریکا خسته شدند. از اون طرف چیزهایی که ما بعد از اجلاس پاریس شنیدیم، تناقضات تا حدودی مشخص است. اگه بخونید بیانیه ها رو متوجه میشید. بیانیه آقای مکرون میگوید حمایت 35 کشور که ایشون احتمالاً منظورش 35 کشور عضو ناتو است، ولی بیانیه خانم فوندرلاین رو بخونید، پرزیدنت اتحادیه اروپا، ایشون میگه 26 کشور. بعدم هیچ کدوم نمیگوین این کشورها کدوم کشورها هستند. اروپا در حال فرداد بازی کردن با کلمات است. میگویند یه سری تضمین‌های امنیتی شامل نیروهای حافظ صلح، اون چیزی که اروپایی‌ها میگویند، یا نیروهای تضمین کننده صلح. روسیه به اینها میگوید استقرار نیروهای خارجی در کنار مرز روسیه. آلمان، بریتانیا، فرانسه هر سه تا عضو ناتو هستند. میگویند بعد از اینکه آتش بس شد 20,000 سرباز اینا باید برن کنار مرز روسیه. خب قبول نمی‌کند روسیه هیچ وقت این داستان رو. و بخش عمده‌ای هم برای دولت ترامپ این بوده است که همین داستان‌ها رو، همین در واقع یه سری از اختلافاتی که بین این کشورها وجود دارد و راستوریس کند. یا اتحادیه اروپا و کشورهای عضو ناتو میخواهند با روسیه مقابله کنند یا خیر. اگر میخواهند مقابله کنند، آقای ترامپ میگوید باید خرید نفت رو متوقف کنند. این نشست پاریس الان بعد از دیدار آقایان ترامپ و پوتین در آلاسکا و بعد دیدار با زلنسکی و رهبران اروپایی در کاخ سفید صورت میگیره. به خصوص در اون اوایل انتظارها خیلی بالا رفته بود که شاید واقعا در ته این تونل نوری باشه که نشان بده اوکراین و روسیه بتونن به یک توافق برسن. الان حرفای آقای ترامپ رو اگر معیار قرار بدیم، به نظر میرسه که امیدها یکم رنگ باخته. اینطور نیست؟ درسته. آقای ترامپ امروز هم دوباره تکرار کرد که جنگ بین روسیه و اوکراین خیلی سخت‌تر از اون چیزی بوده است که
ایشون فکر می‌کرده است. بارها گفته بود یه روزه تمام می‌کند، یک ساعته تمام می‌کند این داستانو. البته برای کسایی که به آقای ترامپ خورده‌گیری‌های اینجوری ندارن، ملا لغتی نمی‌شون به هر حرف ایشون گیر بدهند، همون موقع مشخص بود که ایشون در حال اغراق کردن هستن. منظور ایشون از یه ساعت تا یه روز این بود که داستان ساده است، من حلش می‌کنم. اما الان به نظر نمیاد به این سادگی ها باشد، ضمن اینکه موضع آقای ترامپ هم الان در طول این مدت در بین اروپایی‌ها تقویت شده است. ایشون دوره اولش بود میگفت ناتو باید 5% تولید ناخالص ملی رو خرج کند، میخندیدن کشورهای اروپایی بهش. الان 5% دارن خرج میکنن. دست آقای ترامپ قوی‌تر هست. منتها اون تهدیدات نظامی که روسیه دارد باعث می شود که قدرت بازدارندگی به وجود بیاورد در مورد خیلی از این چیزهایی که اروپایی‌ها میگویند. در این حال اروپایی‌ها هر چقدر قدرت بازدارندگی روسیه بترساندشون باعث می شود قدرت خلاقیت اروپایی‌ها بیشتر بشود. طرح‌هایی مثل اینکه اوکراین رو بکنن یک جوجه تیغی فولادی که روسیه دیگه نتواند بهش حمله کند، به خاطر همین قدرت خلاقیت اروپایی‌هاست که الان از این اجلاس‌ها نشأت می‌گیرد. از وزارت خارجه آمریکا آرش شعلایی همکارم، ممنونم. یک اینفلوئنسر استرالیایی به گرفتن پول از طالبان برای سفر به افغانستان و تبلیغ برای این گروه متهم شده. کلوی بارادینسکی اما گفته هدفش نشون دادن فرهنگ این کشور و زندگی مردم افغانستان بوده و طالبان هیچ حمایتی از او نکرده. فعالین حقوق بشر میگن طالبان با برپایی تورهای کنترل شده از تولید کنندگان محتوا و گردشگران غربی به خصوص زنان استقبال می‌کنند. به گفته فعالان مدنی در حالی که زنان و دختران افغانستانی حتی حق آموزش ندارند، این اقدام طالبان بخشی از یک استراتژی هدفمند برای نشون دادن چهره مثبت از طالبان در افکار عمومیه. همکارم رازی دانش از استودیوی دیگر ما در واشنگتن با ماست. رازی، او هم تنها کسی نیستش که کارهای این چنینی کرده. بسیاری از این گردشگران خارجی رو دیدیم که به افغانستان میرن، در شبکه‌های اجتماعی به خصوص اینستاگرام پست‌های اونها رو بارها دیدیم. چرا علاقه‌مند به دیدن افغانستان شدن این گردشگران خارجی؟ چیزی که فکر می‌کنم بعضی منتقدان شاید به درستی اون رو یاد کردند، وضعیتی که فعلا در افغانستان اتفاق میفته فرداد گردشگری فاجعه است. یعنی شما بدون توجه به وضعیتی که جامعه محلی داره و بدون توجه به نیازهای این جامعه و به نیازهای این مردم به این سرزمین پا میگذارین. این گروه کسانی که به افغانستان وارد میشن، مخصوصا در این دوره زمانی که طالبان در افغانستان بر سر حاکمیت هستن، گروه‌های مختلف از طیف‌های مختلف هستن. جدا از خبرنگاران و کسانی که از طریق رسانه‌های رسمی و برای تهیه اخبار به شکل رسمی وارد افغانستان میشن، گروه‌هایی هستند که یا به دلایل شخصی کنجکاو هستند که بدانند در افغانستان تحت حاکمیت طالبان چه میگذره، و یا هم کسانی هستند که اینفلوئنسرها یا تولید کنندگان محتوایی هستند که میخوان خارج از اون چارچوبی که همیشه هستند پا بگذارن، میخوان به اون سرزمین ممنوعه‌ای برن، سرزمینی که حکومتداران اون خودشون به اونا گفتن شما نباید به این سرزمین پا بگذارید، حالا به دلایل امنیتی و یا به هر دلیلی که وجود داره، اما اینا میخوان دیده بشن و به خاطر این دیده شدن پا به افغانستان میگذارن، ویزا میگیرن، وارد تعامل با این حکومتی میشن که از طرف خود مردم افغانستان به شکل مشروع مقبولیت نداره و در جهان هم چنین چهره‌ای داره. چقدر این تولید کننده محتوا واقعا در شکل دهی افکار عمومی درباره افغانستان واقعا به نظرت نقش دارن؟ ببین اینا عموما خب کسانی هستن که از یک تریبون شخصی دارن میان حرف میزنن، پس مسلما هیچ سازوکار رسمی از طریق هیچ نهادی در کشور خودشون مورد بازخواست قرار نمیگیرن. یعنی اونها هیچ گونه اصول خاصی ندارن و همین این گردشگری با نام گردشگر وقتی وارد افغانستان میشن کاملا خودشون رو آزاد احساس میکنن و دوست دارن بگن که ما حقیقت جاری در افغانستان رو بدون فیلترهای رسانه‌ها ما برای شما به نمایش میگذاریم، مخصوصا برای مخاطبان غربی. اما اینو یادمون نره که در خیلی از این تصاویری که داریم از این ولاگرها، از این اینفلوئنسرها، از این تولید کنندگان محتوا، از این گردشگران داریم میبینیم طالبان حضور دارند، چه در روی صحنه که در کنار اینها با تفنگ و اون تجهیزاتشون عکس گرفتن و چه در پشت صحنه.
گزارش‌های خیلی زیادی وجود داره مبنی بر اینکه اینها بعضی جاهایی که باید وارد بشن باید با هماهنگی نیروهای طالبان وارد بشن، یعنی به اون اندازه‌ای که خودشون جلوی دوربین دارن نشون میدن که ما آزاد هستیم و حقیقت افغانستان رو عریان ما داریم برای شما نشون میدیم، این گونه نیست. همچنین در کنار این هم یوتیوبرهای افغانستانی هستن که اونها هم تحت سیطره و تحت سازوکارهای گروه طالبان دارن کار میکنن. اما متاسفانه اون چیزی که هست اینه که تمام اینها اون حقیقت جاری رو واقعا نشون نمیده و واقعا فعالین مدنی و منتقدان از این وضعیت واقعا نگران هستن. ممنونم از تو همکارم رازیه دانش در واشنگتن دی سی بارانی و ممنونم از شما که بیننده این بخش از برنامه 24 بودید. ساعت 11 شب به وقت تهران در بخش دوم همراه شما خواهم بود.